سلام دوستان، توی این نماوا میخوایم به نصب و بررسی توزیع KDE نئون بپردازیم. این توزیع شروع توسعه‌اش از کشور بریتانیا یا همون پادشاهی متحده بوده. بر پایه اوبونتو هستش. از معماری x86-64 هم پشتیبانی میکنه و تنها میزه کارش هم KDE پلاسماست. برای بارگیریش هم تارنمای رسمی داره، کافیه که به تارنمای رسمیش به این نشانی مراجعه بکنید و اینجا گزینه دانلود ناو رو میبینید. اینجا میتونید روش بزنید و از این بخش بارگیریش بکنید که خب من بارگیریش کردم. پس بیاید به نصب و بررسیش بپردازیم. اینجا من شروع میکنم به ساخت یک ماشین مجازی جدید و اینجا پرونده ایزوش رو انتخاب میکنم و توی این مرحله خب این توزیع بر پایه اوبونتو هستش. پس من از اینجا اوبونتو 64 بیت رو انتخاب میکنم و اسمش هم که KDE نئونه و 20 گیگ هم فضا بهش اختصاص میدیم و اینجا یک مقدار رم بیشتر و تعداد پردازنده های بیشتری رو هم بهش اختصاص میدیم. حالا ماشین مجازی ما ساخته میشه. من این ماشین مجازی رو روشن و همچنین تمام صفحه‌اش هم میکنم. خب الان میزه کارش برای ما بالا اومد و از همینجا میتونیم نصب کنندش رو باز بکنیم. خب الان اینجا ما نصب کنندش رو داریم و میتونیم مراحل قبل از نصب رو طی بکنیم تا نصب این توزیع رو شروع بکنیم. خب اینجا کشورمون رو بعد انتخاب بکنیم که خودش انتخاب کرده و اینجا هم ایریز دیسک رو انتخاب میکنیم و توی این مرحله یک نام وارد میکنیم مثل یوزر و همچنین گذرواژه‌ای هم نیازی نیست که وارد بکنیم و در نهایت اینجا اینستال رو میزنیم و همینطور که میبینید به راحتی نصب ما شروع میشه. حالا اینجا هم این صفحه خوش آمدگوییشه که ما میبندیمش، کاری نداریم خیلی و منتظر میمونیم که عملیات نصب برامون انجام بشه. طبق معمول با زدن روی این گزینه میتونیم جزئیات بیشتری رو هم از فرایند نصب ببینیم. حالا ما واسه این که یه تجربه تمام صفحه داشته باشیم هم بهتره که بیایم توی دیسپلی کانفیگوریشن و از اینجا رزولوشن رو به 1920x1080 تغییر بدیم که حالا مثل این که نمیشه کاریش کرد و هیچ تغییری نمیشه اینجا اعمال کرد. حالا به هر حال ما منتظر میمونیم که فرایند نصب انجام بشه. شاید اگر بعد از نصب توزیع رو بیاریم بالا دیگه چنین مشکلی وجود نداشته باشه. خب الان نصب ما به پایان رسیده و ما کافیه که دان رو بزنیم تا به صورت خودکار ریستارت هم بشه. توی این مرحله هم که کافیه که ما بیایم توی ستینگز ماشین مجازیمون و از اینجا توی بخش CD/DVD کانکشن رو بذاریم روی یوز فیزیکال درایو و اوکی بکنیم. حالا میتونیم انتر رو بزنیم. خب الان ما توزیع رو به صورت نصب شده داریم. اینجا به ما طبق معمول خوش آمد میگه و حالا ما از اونجایی که الان توزیع رو به صورت نصب شده داریم انتظار داریم که بتونیم توی بخش دیسپلی کانفیگوریشن رزولوشن رو به 1920x1080 تغییر بدیم. خب الان بازم همینطور که میبینید نمیتونیم رزولوشن رو تغییر بدیم و صفحه با همین رزولوشن فعلی باقی مونده و بخش دیسپلی کانفیگوریشن کلا هیچی نداره که الان من دوباره که وارد این بخش شدم همونطور که میبینید مشکل برطرف شد و میتونیم از اینجا رزولوشن رو بذاریم روی 1920x1080 و اپلای رو بزنیم. الان KDE نئون رو به صورت تمام صفحه داریم و میتونیم امتحانش بکنیم. خب طبق معمول اول از همه من پایانش که کنسول هست رو باز میکنم به این شکل و اینجا خب من اول از همه اینو تمام صفحه میکنم و متنش رو هم یه مقدار درشتر میکنم و سعی میکنم که یه نوفچ بگیرم. خب همینطور که میبینید نوفچ به طور پیش‌فرض توش نصب نیست، اما خب از اونجایی که این توزیع بر پایه اوبونتو هستش ما میتونیم با استفاده از این دستور خیلی راحت این نوفچ رو نصب کنیم. حالا اینجا گذرواژه میخواد، ما گذرواژه‌ای نداده بودیم، انتر رو میزنیم و در نهایت اینجا وای به معنای یس رو بهش میدیم. الان ما به راحتی تونستیم نوفچ رو نصب بکنیم و الان دیگه باید نوفچ برای ما اجرا بشه که همینطور که میبینید اجرا هم میشه. و خب یه کار خوبی که انجام دادن هم اینه که اسنپ رو ازش حذف کردن.
حالا اینجا همینطور که میبینید یه دیسکاور هم داره که فروشگاه نرم افزارشه و ما میتونیم اینو باز بکنیم ببینیم که چطوره. خب اینجا نرم افزارهای مختلف رو داره. مثلا من دوست دارم که این نرم افزارش رو نصب بکنم. خب صفحهش رو باز میکنم، میخوام مشخصاتش رو الان ببینم. همینطور که میبینید میتونیم مشخصاتش رو ببینیم، منتها اینجا حجمش رو به ما نشون نمیده در صورتی که باید نشون میداد. همچنین گزینه‌ای هم واسه نصب نداره. پس در نتیجه در کل این توزیع فروشگاه نرم افزار پیش‌فرض خوبی نداره، ولی خود توزیع واقعا یک توزیع کاملا بهینه و یک پارچه با میز کاره، چون هم توسعه دهنده میز کارش یعنی پلاسما KDE هستش و هم توسعه دهنده خودش KDEه. یعنی توسعه دهنده خود توزیع با توسعه دهنده میز کاری که توزیع استفاده میکنه یکیه. واسه همین این توزیع کاملا با میز کارش یک پارچه است و به شما یه تجربه خیلی لذت بخش و مناسب و بهینه رو ارائه میده. کاوشگر پروندهش رو هم میتونیم ببینیم که خب کاوشگر پرونده KDEه و قبلا هم توی توضیحات مختلف دیدیمش و حالا برنامه‌های پیش‌فرضی که داره رو هم من کنجکاوم اینجا ببینم. برنامه‌های واسه توسعه داره و واسه گرافیک که خب گیمپو نداره و اینجا مرورگر فایرفاکس رو داره و VLC هم به طور پیش‌فرض داره و برنامه‌های آفیس رو ولی نداره دیگه. بهتر بود که موقع نصب اینو از ما میپرسید و ما اختیار میداشتیم که برنامه‌های آفیس رو به صورت پیش‌فرض نصب بکنیم یا نه، که خب این اختیار رو به ما نداده و به صورت پیش‌فرض خودش برنامه‌های آفیس رو نصب نکرده، ولی خب مشکلی نیست، ما میتونیم همین الان نصب بکنیم. و حالا برنامه‌های دیگه‌ای هم اینجا داره دیگه، مثل کاوشگر پرونده و کنسول و فروشگاه نرم افزارش که دیسکاور نام داره که ما خب دیدیم دیگه، خیلی عملکرد جالبی نداشت. ولی خب توی توضیح‌های لینوکسی معمولاً خیلی ما از فروشگاه‌های پیش‌فرض خود توضیح‌ها استفاده نمی‌کنیم و خیلی برامون فروشگاه پیش‌فرض توضیح مهم نیست که خوب باشه یا بد. مهم اینه که خود توضیح پایدار باشه و عملکرد بهینه و روونی رو داشته باشه که این توضیح کاملا پایدار. ما موقع نصبش به هیچ مشکل خاص و عجیب و غریبی بر نخوردیم. نصب به راحتی و با موفقیت برای ما انجام شد بدون اینکه بخواد خیلی طول بکشه و خود توضیح هم دارید میبینید که خیلی بهینه است و کاملا من از این توضیح راضیم. جا برای بهتر شدن قطعا داره، ولی همین الانش هم به نظر من توضیح خیلی خیلی خوبیه و واقعا منو راضی کرد. خوشحال میشم شما هم نظرتون درباره این توضیح رو توی بخش نظرات با ما به اشتراک بذارید. همچنین اگه این نماوا به نظرتون از کیفیت مطلوبی برخوردار بود، خواهش می‌کنم که بپسندیدش و توی کانال هم میتونید مشترک بشید تا نماواهای بعدی من رو از دست ندید. تا نماواهای بعدی، خدا یار و نگهدارتون.